بینندگان عزیز، برنامه رو با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. آلیسیا پرز دل بولوار، سفیر اسپانیا در عراق، پس از بازدید از عصبگی مقدس حسینی در کربلا، از شرکت‌های اسپانیایی خواست در این شهر سرمایه گذاری کنند. نصیف الخطابی، استاندار کربلا، نیز حمایت دولت محلی از سرمایه گذاری های خارجی را تأکید و بر اهمیت روابط اقتصادی بین عراق و اسپانیا تأکید کرد. سازمان هواشناسی ایران به مردم هشدار داد لباس‌های گرم را آماده کرده و از آخر هفته وسایل گرمایشی را روشن کنند. پیش‌بینی می‌شود بارش‌های سنگین و افت محسوس دما در نوار شمالی کشور و سرمای سراسری در هفته آینده رخ دهد. سازمان جهانی بهداشت اعلام کرد حدود 1000 زن و کودک نیازمند درمان در غزه باید به سرعت به کشورهای اروپایی منتقل شوند. هانس کلوگه، مدیر منطقه‌ای این سازمان، گفت تخلیه این افراد با همکاری اتحادیه اروپا سازماندهی می شود. از آغاز جنگ 600 نفر به 7 کشور اروپایی منتقل شدند. در پی حمله القاعده به خودروی نظامی در استان آبین یمن، یک سرباز یمنی کشته و 4 نفر زخمی شدند. درگیری‌ها میان نیروهای یمنی و شبه نظامیان القاعده ادامه دارد و این گروه از تاکتیک‌های چریکی استفاده می‌کند و تاکنون بیش از 120 سرباز یمنی را کشته و 200 نفر را زخمی کرده است. دفتر هماهنگ کننده کمک‌های بشردوستانه سازمان ملل اعلام کرد سیلاب‌های اخیر در سودان جنوبی بیش از 1 میلیون نفر را تحت تأثیر قرار داده و بسیاری آواره شدند. باران و دشواری‌های کمک رسانی این وضعیت را بحرانی‌تر کرده و بیش از 1/4 مردم مجبور به ترک خانه‌های خود شدند.